با سلام و درود احترام خدمت هموطنانم در جای جای ایران و دنیا. الان در ترکیه ساعت 10 صبح، من هنوز نخوابیدم. بعد از کلیپ دومی که گذاشتم میخواستم بخوابم، اما یه مطلبی رو خوندم اینقدر عصبانی شدم. من به روز جای عصبانی میشم، عصبانی میشم تا بیداد دوباری، عصبانی که وجودن عصبانی بشم کمتر پیش میاد. هر کاری کردم بخواب، خوابم که نبود. بعد من یه سوالی میخوام توی کلیپ بکنم، برای اولین بار است، بیشترش داره اولین باره و خدمت شما عرض کنم که بعد با توجه به صحبت این آقا کرده، آقا شهرستانی داماد آیت الله سیستانی، یه چی عجیب بهتون بگم دوستان. اکثر شهرستانی ها که بچه مشهد هم هستن، اینا همشون دامادهای آیت الله العظما هستند. قبل از این حکومت ننگین یه آیت الله شهرستانی تو مشهد خیلی زد میشست، میلان دهم زد میشست. اون نماینده آیت الله خویی بود. اما بحث من رو آیت الله هاست و بعد سیستانی. من تا حالا هیچ وقت توی کلیپام صحبت از اینکه حرف زشت داره سیستانی گفتم نگفتم، ولی گفته باید بشنوه. من سالی که خمینی اومد ایران، خمینی هر باید که صحبت میکرد مصاحبه میکرد بهش گفتش که شما در فرانسه اینجوری گفتید، اینجا یه حرف رو میزنید. سرش دا پایین برگفت تقیه کردن. جالبه خودی 60-70 تا آیت الله العظما تو ایران بود، 10-15 تا هم توی عراق و سوریه بودن، یکیشون زبون نکرد در بیاری آقا تقیه یعنی چی؟ هیچ کدوم. همونجا فهمیدم همشون دروغ و کذاب هستن، همشون از یک چشم آب میخورند، همشون از یک باسن تغذیه میکنند. منتظری اگه چوب خورد، اگه آبروش رفت، اگه حیثیتش رفت، سر همین که خفه خون گرفتن این قصه. همون آقا اینو شما که دیگه امام حسینی هستید دیگه، مگه نیستید؟ مگه نگفت تر خوش با تر خوش به چه میام میسوت چرا نکردید؟ هیچ کدوم شامت نداشتن. آیت الله قمی، آیت الله شیرازی، هیچ کدومشون نتونستم بگم تقیه یعنی چی. تقیه یعنی مستر باشه، جوری در خطر باشه یه دروغ بگی، یه چیزی بگی که اون نباشه، که نکشنه. ولی در اونجا گفتیم ما با جوانه این کاره میکنیم، با کشور این کاره میکنیم، اینجوری در باقصدشون دادی. بعد اومدی ایران عکس عمل کردی، بگوزن چرا؟ گوی تقیه کردم. پس بگو بعد تقیه کردم برای قدرت، تقیه کردم برای انتقام، تقیه کردم برای که آتیش به جون ایرانی ها بزنم. میدونی مشکل خمینی با مردم ایران چی؟ شاید داره کسی نگفته باشه، من بهتون میگم. این زمانی که اون سال 42 قرار کرد، حکمش اعدام بود. آیت الله سید کاظم شهید مداری، حالا سید هم اصلا نمیدونم، شهید مداری تو قوم همی شهید مداری، پدر شهید مداری، شبانه آمدن با چند تا مرجع تقلید دیگه، چون دستور در انگلیس تقضیه میشن دیگه، آمدن آقای خمینی رو اسم آقا این خمینی دجال و کذاب رو کردنش آیت الله العظما، رساله رو چاپ کردن. قانون اساسی اون زمان میگفت که آیت الله العظما نباید اعدام بشن، میتونه تبعید بشن. بعد خمینی میگفتش که من انتقام از مردم ایران میگیرم، من این مردم ایران به خون خاک خون میکشم. حالا اخیرا یکی دیگه پیدا شده گواه میخوره از حرف میده، نمیخوام اسمش رو کسافت الان بعد که چرا مردم ایران نیومدن جلوی ماشینا رو بگیرن منو تبعید نکنند. من مرجع تقلید بودم دیگه، من شده این چی؟ بابا جان تو هنوز مهرت خوش نشده بود، فقط اعدام نکنند طبقاش مردم بیان دنبالت. پس کینه ایرانی عجب طورش موند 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 تا به درک واسه شد. وقتی من میگم خمینی کذاب، دروغگو، تقیه کردن، بخونید دیگه، ما زمان مستر شدن جو در خطر باشد است، نه زمان که به خاطر به قدرت برسی، به زور برسی، به این حرف برسی. بچه اطلاعات گوش کنید، من یک بار فقط یک تو گفتم خمینی ذاتش دروغ بود، وجودش دروغ بود، وجود کینه بود و کرد کاری باید بکنه. در خلوت کار دیگه میگفت بکنید، در ساحاش دیگه میگفت، اما همه اینا فاش شد، همش باز شد که هر کاری این بشر کرد علیه مردم ایران بود. که چرا و
برای تبعید من اقدامی نکردند. ولی آیت الله العظما هیچ کدوم حرف نزدند. هیچ کدوم. حتی بهشتی. بهشتی میدید چی میگفتید؟ استاد فقه بودی دیگه تو. این اما یجی و مستر این در آیه سوره نبا فقط باشه در اول جزء 30 قرآنه. بخونید چی میگه. وقتی همه در آبرود بسته شد، وقتی هیچ راهی نداشت، وقتی هیچ امکان نداشتی، اونجاست که اتفاق میفته. آیه تو برای خمینی بود؟ تغییر کردی؟ پس آیت الله روزو همشون همینن. یه پوخ هست. همین آیت الله بهجت. اصلا وزین زنبور وزوز میکرد. مگس وزوز میکرد. آقا آدم خود چه آدم خوبیه؟ رفتم پیش کدام آقا ما در زمان وجود شما ما امام زمان هیچیت میکنیم در بعد درک میکنیم. خداش گفت دیگه نگفت. 180 میلیارد تومن اون زمان دلار 1200 چقدر بود؟ آقا پول نقد گرفت تو گاوصندوق گذاشت که امام زمان پول بهش بار بده. این تتمه عقل و دانش آیت الله العظما است. بهجت. آقای سیستانی خیلی نقش بازی کرد سالا. من خیلی ساختش چوب میزدم تا این اتفاقا پیش اومد. دامادش آقای شرسی فرشا گفتن این رئیس اراد الاوباش هستن. منم به سبک اراد الاوباشی با شما صحبت میکنم. خیلی ساده است. تو وقتی من ایرانی رو اراد الاوباش میدونی من تو رو آدم حسابت کنم؟ 100 سال نمی کنم. هرچی لایقته بهت میگم. نه که تو تنها تمام آیت الله العظما ها. همه تو یه پخ هستید. همه تو از یک باسن تغذیه میکنید. چه این چسبیدید میخورید. یه نفر رو دکشی بهلول گفت چی بهلول دانا گفت خیلی خوبم. گفت میخوام تجارت کنم. گفت فلان چی و فلان چی بخر. اینجوری کن سال بعد دو برابر فروخت. خوشحال چند بود. رفت دید بعد بچه بازی. گفت چی بهلول دیوانه. گفت خوبم. گفت خیلی خوب کن سود کردم فلان گفت میشه جانه. گفت امسال چی بخرم. گفت اینو بخر پیاز بخر با هندونه دپو کن. دو ماه بعد همش خراب شد. آقا گفت بهلول اینجوری شد. گفت تو دفعه اول گفت برای عاقل عاقل رو راهنمایی کردم دفعه دوم برای دیوان دیوانی رو راهنمایی کردم دوست از توقع بشه نشه باش. وقتی آیت الله العظما سیستانی از دهنش بالاتر گه میخوره حرف میزنه و نمایش حرف میزنه ما رو از دورش میدونه ما شما هیچ حساب نمی کنیم. اصلا من موندم بالا صدرا میگه آقا بین بنده خدا و خدا اصلا نیاز به رابطی نیست. تو آیت الله العظما همینو میگه ما نیازی نداریم. این میمونه که بیایم به یک مادر و بچهش مادرم خالقه دیگه بچه به خلق به وجودش میاره بگیم بین بچهش و مادرش یک رابط داشته باشه بسند وسایل نفر باشه هر گوی دلش خواست بخوره این اتو لازمه همینه کار مشترین همینه. چی گوی خوردش ما توی این چند سال غیرت چاپیدی غیرت بردی غیرت جنایت کردی غیرت خرافات را انداختی غیرت فساد ایجاد کردی کاری کردی شما ها بگید دیگه چی کار کردید؟ هیچ. یه سری به خودتون مقلد درست کردید میچاپینش تو نفت خوری شما همه تو 500-600 تا آشخار برای خودتون جمع کردید از خودتون بدتر حساب کتاب خمس و مال زکات رو میکنید. خب پس تکلیف مشخص شد. آقای سیستانی تو که از مهنت دیگران بیغمی نشاید که نامت نهند آدمی شرف نداری دین نداری ایمان هیچی نیستی هیچ پخی هم نیستی چوبشم تو محکمتر میخوری منتظری من گفتم بهش گفتم اون بعد وقتی که چیز شد بحث شد تو سوال پرسیدم خب این آمد حرف زد گفتم یکی که این ورداش گفت تو بهش زهرا که 20 سال طول میکشد تا مملکت به وضع اول بر این از ناطق نوری پرسه ناطق اون مشهور نبود یاد من با بردش که صاف کاری داشت رفیق بودم یه بردش همین لات دیگه حالا بعد کار داری گفتم ارگو که چه زمانیست ایشون بفهمه چه زمانی ارگوش هست ما برگردیم موزم خب خفه خون گرفت جواب نداد. بعد من که از اصلی اونجا بود از یکی از این آقایین آیتولا مشهد پرسیدم گفتم شما مگه نهید خمینی دروغ گفت مگه نگفت تغییر کردم چه حرف نزدید اون استاد هم دست من کشید بود کنار گریه کرد جان مادرم قسم داد رضا تو رو خدا تو استعداد خوبی داری رضا گریه کرد گفت دیگه سوال رو میکشن گفت این سوال تو رو میکشنت من به خاطر گریهش این کار کردم صحبت نکردم گفت قصد تو الان بچه هم دیدم راست میگه خب
ملک نجاست عالم آدم، آدم هاش این کارها رو میکردن. آیت الله العظما غیر از مفخوری هیچی دیگه نیست. ما عقل مگه نداریم؟ چرا عقل این دست تو؟ بعد ما رو از گناه میخوای بترسونی؟ تو مرجع تقلیدی؟ تو کور چشات نمیبینه؟ جالبه که سازمان ملل که سازمان دوبارم هست اعلامیه داده تا 25 فلان وقت هر کس که هر سرد مدرک از شکنجه و کشتار در ایران داره بفرسته. شما نمیبینید؟ یعنی باید بکنن تو گوشت فرو کنن، باید احساس و مشاهدهش بکنی، مدرک بفرستن خودتون جد آبادتون. ملت حواسش جمعه، خیلی هم جمعه. حالا یه ادم پخش میکنه اینا رو، آقا بگوید مدرک بفرستید فلان کنید، من کورا نمیبینم خودشون، خودشون که بیشتر از من فیلم ها ضبط میکنن. ببخشید دوستان، خدا رو شکر تونستم یه خود مستعد باشم بر خودم صحبت کنم. تمامی آیت الله العظما ها، مکارم، پکارم، آملی لار، همه این ها شریک جرم توی قصه، چون یه چیزی که تلویزیون پخش کرد، مصاحبه کردن، یکی نگه آقا این تغییر یعنی چی؟ به این تغییر دروغ بگیم. من چرا میگم خب این کذاب دروغ بگیم؟ دروغ بگیم. همه خف و خون گرفتن، چه اونایی که به درک واسه شدن، چه اونایی که هستن، فرق نمی کنه. تغییر مال چه زمانیست؟ آقای بسیجی گوش کن، سپاهی گوش کن، این رهبر شماست، این امام شماست. من همیشه گفتم مراجع تقلید امور فساد هستم، ام یعنی مادر، فساد فساد مادر، تمام فسادای ایران و دنیا اینا هستن، امور فساد، امور فساد هستن. تا زمانی که جوانان هر کار دلش خواست خلق دلش خواست میکنن، بچه هم انشاءالله خدا میبخش توبه میکنه، بچه هم میان میشن مراجع تقلید. یکی بگفت که یکی هر شرعه دیگه مراجع تقلید چی هست؟ خیلی عزم هم گفتن وقتی که دیگه چیز شد از کاری بکنه، روی تشکیلاتش ادرار کرد، دو دیگه مرد تقلیدی تموم شده است. سر تا پا مکر و حیله و ریا، جای کلمه دروغ رو با تقیه عوض کرد خمینی. این که بگن گرگ در جلد میشت همینه. تمامی آین آیت و عظام غیر از اون آخون جماعت همینه، گرگ در جلد میش. مردم باورش میشه، مردم باورش میشه. مرجع تقلید یعنی منافق و ریاکار، این جملهش درسته، منافق و ریاکار و الاخر. تا دیگه آقای سیستانی باشه که مردم ایران اراذل و گاش میخونه، تا دوباره بیان به تو چیکار کنن؟ حق امام بهت بدن، تو بخوری، مفتخوری کنی، 60-70 تا 100 تا 200 آدم مفتخور و جمع بکنی که ما اراذل و گاش هستیم. این اون اگه پول اراذل و گاش حرامه، نخور، اینا جیگر در میاد. من به دوستان توصیه میکنم حتما سعی کنیم عمل کنیم بهش. هیچ کس در طول تاریخ بشریت آخوند رو این عبادت زاکانی نشناخته. حتی میگه با دختری رو ازدواج نکنید. بخونید تو ساعت پندش هست، بخونید. بعد از عبادت زاکانی ایرج میرزاست، راجب آخوند ها خوب خدمت شده، ولی ایرج ولی عبادت زاکانی شاهکار کرده. یه ساعت پند راجب آخوند ها بخون چی میگه. آخوند ذاتش همونی که اون داره میگه. ساعت پند عبادت زاکانی سرش هم کنید میاد. تیکای آخونداش قشنگ جدا کن، ریشنامش هم دیگه گوش بخونید، ریشی میگه و الاخر. و راجب بهار ایرانی، اینا 1400-500 سال با ما بازی کردند. ایران تنها کشور تو منطقه بود که اینجوری بود. عرب دور ما محاصره کرده بودند، آمدند با
هر فیلم و چیزی بود کارا کردن، پوزل می ساختن، اینو ساختن، اون ساختن و الاخر. اما حالا ایرانی ها دمار زودگاهشون در میارن، چون اینا با حجاب و با این حرف مرفوع اینا نونشون در میارن، خسارت میگیرند و فلان بیسابت کار رو انجام میدن. ولی حالا بهار ایرانی اومد، به جای بهار عربی بهار اومد، بهار میارن با خودشون. شما همتون محکوم به زوال و شکست هستید، محکوم به زوال و شکست هستید. شما یک قیافه این داماد این شهرستانی ببینید توی نمانده سیستانی در اینجا دامادش هم هست. خود قرآن میگه، من اینو میگم که میگه الاعراب باشد کفر نفاق، اشد کفر نفاق هستند. وقت اینها میخوان بیان به ما چیزی یاد بدند نمیتونند، ولی ما با رفتارمون با گفتار به خود زنهای عرب تغییر میکنند، چون زنهای عرب غیر از ظلم و ستم و بدبختی و فلاکت چیز دیگه ندیدند، چه زمانی که فقیر و بدبخت بودند، چه الانی که به مال منا رسیدند. عربا نیستند خلاصه دیگه الاخر. زنهای عرب مطمئن باشید از ایرانی ها استقبال خواهند کرد، از بهار ایرانی استقبال خواهند کرد. ما نمیخوام اقرار صادر کنیم، ما میشه سرجه اونا میره از ما میگیرن میبرن راهکار یاد میگیرن. و خوشحالم که دانشگاهی که رضا شاه ساخت تمام حوزه اینا رو جمع میکنه، مدرسه جامعه مدرسه همه رو جمع میکنه، چون اینا عاقل میشن با دانش میشن، فکر بیا جای ذکر میشینه. سیستانی آخر کار گرد دید همه کار رفت، خوشحالم که آبرود رفت. عاقبت به ننگ شدی، عاقبت به ننگ شدی. تمام آیت الله دیگه همینطور، هیچ فرقی نمیکنه، هیچ کدوم عاقبت خیر نمیشن. توی اینا یکیش رو صرفتر از همهشون بود، آیت الله طباطبایی بود، اونم برای متحری گریه کرد، ولی یه حرف آخر کار زد که اینا رو صاف کرد. هیچ وقت از بودجه دولت بود پول نمیگیره، خودش کار میکرد. گفت در انقلاب کدوم شهید شما شد میکنید؟ گفت جمهوری اسلامی اسلام رو شهید کرد. هیچ وقت پیش نماز باید نستاد، هیچ وقت کتاب ننوشت، هیچ وقت یک ریال قبول نکرد. یه استثناء بود، یکی بود. بله، به ما گفتن، به من گفتن ارزوباش، من ارزوباش باش صحبت کردم. و کسی اون کاری که میکنه یعنی کلک کنده است. باید بری از سر صافی که میری. و خیلی خوشحالم که قبل از درک واسه بشی این حرفا رو زدی، نمادای این حرفا رو زد و مردم را از اوباش دونست و شما هم همه تون دهنتون یه جا بود. حالا مادر پیرسگتون مرده، حالا از همین واموندید چیکار بکنید؟ مردم یه پین بارتون نمی کنن. تا یکی دو سال دیگه یک قرم توی صندوق هیچ جا نمی ریزن، چون دیگه شما ماهیتون مشخص شد، دستون رو شد، همه چیتون مشخص شد و دیگه برید و برو کار میکن. مگو چیز کار اگر برای از پیزیش داشته باشید بتونید کار بکنید، نه کرده به درک بکنم که شما بکنم تو این مدرشات رو لغان زن گدهی بکنم در پنزم جونتون در میاد. ولی خوشحالم نمردم و ذلت سیستانی و خفت ماهیت اصلیش رو دیدن مردم. تو خیلی آدم سنها من پرسنده های سیستانی بیاد جای گفتنش اینجا نیست، ولی خودتی. خوشحالم که با همه عصبانی داشتم 3-4 ساعت تونستم یک مقداری بله. خلاصه آقای سیستانی تو هم طرف قاتلها رو گرفتی، طرف جنتکارها رو گرفتی، طرف دزدها رو گرفتی، طرف رانتارها رو گرفتی، طرف کودک‌کشا رو گرفتی. تو در تمام جنای شریک جرم هستی. اگر اعتقاد بود دنیای داری نداری، هم قانون کائنات جیگرت رو در روزگارت سیاه میکنه. این خوب بود برای تو دیگه، نه؟ دیدی روسیه چی آبروش رفت، چین آبروش رفت چند ساعت، تو هم روش، تو هم روش.
خمینی دجال؟ چرا نیومدن مردم ایران نگرفتن؟ ولی آشکار جدا پیدا شد. چرا مردم ایران من عزادارم اونم میخندم؟ مرد دیگه خند. جمع کس کدت. جمع کس کدت. خب شد 20 دقیقه طولانی شد برای ببخش بزرگی خودتون. خیلی به خودم بر رفتم صحبت چی کرد که عصبانی نشن جدم دوست خانم دوستم بود که آویزون کرد جلو آینه که تروز وسطی تروز وسطی اشتباه پدال نزنه و من هم سعی کردم که خون سردیمه حفظ کنم و در خدمتتون باشم. آقای سیستانی عرضالوش توی جد آبادت خمینی دجال خامنی کسافته یک مشت مفخور انگل شماها عرضال آباش هستید، خوکای کثیفی هستید، کفتاره کثیفی هستید، لاشخوره کثیفی هستید که از دیگران تغذیه میکنید. یعنی کک، یعنی زالو، یعنی همه آشغاله که دیگر تغذیه میکنند. خلایق هرچی لایق. ایامتون بکام روز خوش.